انواع پکیج در واقع تخصصی که شامل افراد مختلف میشه. یک، شاغلین این حرفه، یعنی کسایی که در معماری داخلی فعالیت دارن، کار میگیرن، کار میکنن، پکیج مخصوص به اونا برای ریزکاریایی که اونها رو در کارشون موفق تر میکنه. دو، پکیج معمارای داخلی که میخوان ورود کنن به این کسب و کار و وارد بازار کسب و کار بشن و سابقه دارن، یعنی در یه شرکتی کار کردن، با اصول کلی کار آشنا هستن. سه، معماران جوانی که میخوان تازه ورود کنن، سابقه کار ندارن، در هیچ در واقع شرکتی کار نکردن، برای کسی کار نکردن، فارغ التحصیل شدن، میخوان شروع کنن و حتی اگه بخوان برای شرکتی کار کنن، باز ما پکیجمون برای اونها مناسبه. اگرم بخوان ورود کنن به بازار که چه بهتر، اون هم در واقع دسترس هست. چهارمین گروه کسانی هستن که یک قسمت از معماری داخلی رو انجام میدن، مثلا کابینت کار هستند، یعنی اجرا رو توی یه بخشی دارن، یا سنگکار هستند، کار سقف انجام میدن، یا به هر نحوی با ساختمان، با کار اجرایی ساختمان یه بخشی در ارتباطن، حتی بخشی مثل لوله کشی یا سیم کشی، بخش برق و تاسیسات اینا. این هم یک گروه دیگه هستن. پنجمین گروه مشاوران املاک هستن، کسایی که تو کار خرید و فروش ملک هستن و اینها در بزنگاه‌های واقعا بهترین فرصت ها رو برای انجام پروژه‌های معماری داخلی دارن، بزنگاه‌هایی که اونا میتونن معامله ها رو ببندن و حتی بازسازی کامل هم بگیرن. و ششمین دسته کسانی هستن که بیزنسمن هستن، مدیر اجرایی در شرکت ها هستن، یا مدیریت بازرگانی بیزنس شرکت ها رو داشتن، اصلا سابقه کار بازاریابی و مدیریت بازاریابی رو دارن و توان ارتباط برقرار کردن و کار گرفتن و سفارش گرفتن رو دارن، اما تو این صنف نیستن. ما اونا رو هم میتونیم تجهیز کنیم کامل بتونن ورود کنن به این بازار، هم به عنوان شغل اول هم به عنوان شغل دوم. و دسته آخر کسایی که علاقمند هستن، اصلا کار نکردن، معمار نیستن ولی علاقه دارن که باشن. من خودم از این دسته بودم. زمانی که شروع کردم هیچ آشنایی با کار ساختمان نداشتم، حتی معماری نخونده بودم، حتی یه نجاری ساده انجام نداده بودم، هیچ کاری راجع به ساختمان انجام نداده بودم، ولی علاقه من بودم، چون واقعا همون زمانم عاشق کارهایی که تو داخل ساختمان انجام میشد بودم. از کارهای ساختمانی خوشم نمی اومد، کار خاک و آجر و سنگ و سیمان و آهن و اینا رو اصلا دوست نداشتم، ولی داخل ساختمان حیرت میکردم، به وجد میومدم وقتی داشتن کارهای چوبی انجام میدادن، کارهای دیوار و سقف انجام میدادن، کارهای دکوراسیون انجام میدادن، کارهای مبلمان انجام میدادن. واقعا حیرت میکردم، خیلی دوست داشتم. من جزو این گروه بودم و بعید نیست خیلی ها بتونن این شغل رو حتی بهتر از کسایی که تو این زمینه کار کردن انجام بدن. چرا؟
چون اینها مثل یه صفحه سفید هستند که میشه از پایه و بنیاد بدون اینکه اعوجاجی در افکارشون داشته باشن این کار رو یاد بگیرن با اون سبکی که من خودم یاد گرفتم و خودم انجام دادم و خودم موفقیتاش رو تجربه کردم. و بعد از موفقیت‌های اولیه‌ای که توی این صنف داشتم، برای اینکه فکر میکردم واقعا باید خودم رو توسعه بدم و مبانی علمی این کارم یاد بگیرم، دانشگاه رو آغاز کردم. فوق دیپلم صنایع چوب خوندم، فوق دیپلم در واقع تولید مبلمان و دکوراسیون خوندم. بعد اون کارشناسی معماری خوندم و مدارج علمی خودم هم در واقع در این راستا به دردم خورد. اما واقعا در طول این همه مدتی که دانشگاه رو در واقع تعقیب میکردم، کار علمی رو تعقیب میکردم، واقعا چیزی به عنوان بیزنس مربوط به ساختمان، معماری داخلی، هر چیزی که اسمشو بذارید، واقعا تدریس نمیشه. چیزی راجبه این که در بازار کار چجوری باید عمل کرد آموزش داده نمیشه، چون بیشتر اساتیدم در جامعه علمی بودن، معماری خوندن، رفتن ایتالیا درس معماری خوندن یا هرچی مدارج خیلی بالایی هم دارن، دکترا دارن، ولی هیچ کدومشون واقعا پروژه شخصی که خودشون گرفته باشن و انجام داده باشن در بازار و بازاریابی کار خودشون باشن واقعا وجود نداشت. حتی پروژه‌ای هم که کار کرده بودن یا پروژه دولتی بود، سفارشی سازمان بود، فلان بود، به عنوان اینکه استادای دانشگاه میتونن بهتر انجام بدن بهشون مراجعه شده بود و اینا در واقع خودشون چیز به اسم اقناع کردن مشتری یا جلب رضایت مشتری در اینها رو اصلا تجربه نکرده بودن و طبیعی هم است، چون واقعا جامعه علمی خیلی خیلی از بنیاد هدفش این نیست که صاحب کار در واقع فارغ التحصیل کنه. اینها در واقع المان یا کارمند پرورش میدن که در سازمان ها و ادارات و شرکت ها بتونن خدمات بدن، خدمات اندازه خودشون. و سیستم در واقع به این شکل طراحی شده، سیستم دانش همه کشورها برای تأمین نیروی انسانی اون کشور طراحی شدن و قصدشون این نیست که کسب و کارها رو تقویت کنن. به عنوان صاحب کار آموزشی ندارن و اینو کاملا با پوست و استخونم درک کردم و تجربیاتی که من داشتم و کاری که من در جامعه انجام داده بودم باعث شده بود که واقعا من درس خاصی نمیخوندم. حتی با استادا نشست برخاست میکردم، اتاق استادا میشستم با اونا صحبت میکردم. زمانی که دانشجوها میخواستن برن کارگاه یا کار عملی انجام بدن، من میبردمشون تو کارگاه خودم، میبردمشون تو پروژه خودم و دوستای خودم در همکلاسی خودم بودن و اونجا کار میکردن، کار عملی رو میدیدن، خیلی هم لذت میبردن. در جهت خیلی برام جالب بود که میشنیدم گاهی مثلا سخنرانی میکردن کسی که خیلی هم معروفن
سخنرانیشون رو میبینیم که میان مثلا میگن مالک مایکروسافت میاد مثلا میگه که دانشگاه چیزی به من یاد نداد، توی دانشگاه سخنرانی میکنه و من سال دوم اخراج شدم، رفتم برای خودم کار کردم، الان شماها باید بیاید برای من کار کنید. اینا به نظرم قبل از اینکه خودم برم دانشگاه مسخره میومد، ولی بعدا واقعا احساس کردم که چقدر اینا صادقانه، چقدر بی‌پرده این حقیقت رو میگفتن و چون ثروتمند بودن و قدرتمند نمیترسیدن که این مسائل مطرح کنن و خیلی اون زمان فهمیدم که اینا درست میگفتن و از روی غرور و به اصطلاح پررویشون نیست، چون ثروتمندن هر چیزی رو دوست داشته باشن بگن، نیست. این یه حقیقت بود، یه حقیقت غیر قابل انکار. اینو من واقعا با پوست و استخونم احساس کردم و برای همینم منم مثل اونا دوست دارم که این بیزنس آموزش بدم، چیزی که به درد واقعا جامعه بخوره، مخصوصا جوانایی که میخوان ترقی کنن با حقوق کارمندی و نمیدونم برای دیگران کار کردن و بازنشسته شدن و اینا زیاد نسبت احساسی خوبی ندارن. درسته که راه پیچیده و سختی رو انتخاب میکنن ولی موفقیتاش خستگیشون رو در میاره. آزادی که به دست میارن به همه چی میارزه، به همه چی میارزه. هیچ چیزی با آزادی قابل مقایسه نیست. حتی اگه شما ثروتمندم بشید ولی آزادی نداشته باشید اصلا از زندگی لذت نمیبرید و ثروت باریه که بیشتر شما رو محدود کرد و بیشتر شما رو پایین کشیده و اون خیلی خیلی بدتره، چون مسئولیت سنگین و وحشتناک هم روی گردنتون هست و در عین حال آزاد هم نیست. حالا با این پکیج آموزشی شما یک کسب و کار رو دارید که حداقلش اینه که اگر بخواید حتی خونه خودتون رو بازسازی کنید یا یک بار در زندگیتون پیش میاد که بخواید کار خودتون رو انجام بدید، حتی در این حدم به قضیه نگاه کنید، میتونه منفعت خیلی زیادی رو برای شما داشته باشه و سیو کنید بخشی از هزینه‌ای که قرار بود از دستتون خارج بشه و این خودش یه تجربه اولیه میشه که شاید شما خوشتون بیاد ادامه بدید، کار دوستان انجام بدید، کار اقوام انجام بدید و از ساده ترین راه که همون انجام کار شخصی خودتون بود به یه بیزنس کلی تو جامعه برسید. این حداقلاییه که میتونید از این آموزش به دست بیارید فرای همه اون گروه هایی که از قبل براتون شمردم.